سلام به کانال یوتیوبی فن فیلم خوش اومدین. من سبحان هستم و طبق معمول همیشه میخوام فیلم معرفی کنم و اما این بار فیلم های تام هیدلستون، بازیگر جذاب و خوشچهره انگلستانی. بیوگرافیش هم تو توضیحات همین ویدیو به صورت خلاصه گفتم. خب فیلم اولش کنگ جزیره جمجمه محصول سال 2017 با کارگردانی جوردن ووت رابرتس و با بازی تام هیدلستون، ساموئل ال جکسون و بری لارسون. زمان 118 دقیقه است و مناسب برای بالای 13 سال تو ژانر اکشن، علمی تخیلی، فانتزی و ماجراجویی ساخته شده و محصول کشورهای آمریکا و چینه. گروهی از کاوشگرا به یه جزیره مرموز تو اقیانوس آرام میرن که اونجا تو دام یه گوریل عظیم و جثه میافتن. در کل 185 میلیون دلار هزینه این فیلم شده که 566 میلیون فروش کرد. امتیازش هم 6 و 6 از حدود 320,000 رای دهنده است. تنها عاشقان زنده میمانند. شاید فکر کنی به چه فیلم رمانتیک و عاشقانه لطیفی، ولی بخور داداش. یه درام عاشقانه فانتزی کمدیه که داستان دوتا خوناشام به اسم ایو و آدامه که قرنهاست با هم، تا اینکه ورود یه خوناشام جوون به اسم آوا همه چیو خراب میکنه. محصول سال 2013 و ساخته شده توسط آلمان، انگلیس، فرانسه و یونانه که مناسب برای بالای 12 سال و 122 دقیقه است. کارگردانیش به عهده جیم جارموش با بازی تام هیدلستون، تیلدا سوینتون و میا واسیکوسکاست. حدود 7 میلیون دلار خرجش کردند و 7600 براشون فروش داشته. امتیازش هم 7.2 از 101,000 رای دهنده است. و اما نیمه شب در پاریس، فیلم سوم لیست و محصول سال 2011 با بازی اوون ویلسون، ریچل مک آدامز و کتی بیتس و کارگردانی وودی آلنه. یه فیلم عاشقانه فانتزی کمدی 94 دقیقه‌ای محصول آمریکا، اسپانیا و فرانسه است که برای بالای 13 سال مناسبه. داستان فیلم درباره خانواده آمریکایی که برای یه سفر تجاری به پاریس میرن. اونجا با زندگی و دنیای جدیدی آشنا میشن که با اینکه وضع خوبی از لحاظ مالی داره، اما بهشون نشون میده که چطور میتونستن با تغییراتی تو زندگی و گذشتهشون آسایش و خوشبختی بهتری داشته باشن. 17 میلیون هزینه ساخت فیلم شده که 151 میلیون فروش داشته. امتیازش هم 7.7 از 424,000 رای دهنده است. بریم سراغ یکی از خفنای دیزنی، ثور رگناروک، محصول سال 2017 با کارگردانی تایکا وایتیتی و بازی کریس همسورث، تام هیدلستون، کیت بلنشت در ژانر اکشن کمدی و ماجراجویی. محصول کشورهای آمریکا و استرالیا با زمان 130 دقیقه و مناسب برای بالای 13 سال. داستانش هم بعد از اتفاقات فیلم انتقامجویان عصر اولتران رخ میده. ثور بدون چکشش توی دنیای دیگه زندانی شده و برای بازگشت به موقعش با آسگارد و جلوگیری از ترکوندن اون سرزمین توسط خواهر بدذاتش باید با هالک رفیق قدیمیش یه مبارزه به سبک گلادیاتوری بره و تام هیدلستون تو نقش لوکی، در واقع داداش شر و شیطون ثوره که اکثر معروفیتش هم به خاطر بازی تو همین نقشه. 180 میلیون دلار هزینه ساخت فیلم شده که 854 میلیون دلار فروش داشته و امتیازش هم 7.9 از 747,000 رای دهنده است. و اما آخرین فیلم، اسب جنگی، محصول سال 2011، یه فیلم اکشن تاریخی جنگی درام و ماجراجویی با زمان 146 دقیقه و محصول آمریکا و هندوستانه. کارگردانی استیون اسپیلبرگ و بازی جرمی اروین، امیلی واتسون، تام هیدلستون و بندیکت کامبربچ. داستان درباره پسری جوونی به اسم آلبرت که موقع جنگ جهانی اول اسب مورد علاقه‌اش رو به ارتش کشورش انگلیس فروخته و خودش هم با بالا گرفتن شدت جنگ به خط مقدم اعزام میشه. این فیلم مناسب بالای 13 ساله که 66 میلیون دلار هزینه شده و حدود 177 میلیون دلار فروش داشته. امتیازش هم 7.2 از 158,000 رای دهنده است. خب اینم از این. ما همچنان به معرفی فیلم های جذاب ادامه میدیم، پس سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که موقع انتشار ویدیو جدید مطلع بشید. مرسی که همراهمون بودید. مراقب خودتون باشید.